سلام، سروشم. اینجا بازیکده شیرازه. مونوپولی ساخت سال 1904، یعنی 121 سال پیش. این بازی توسط خانم الیزابت ماگی ساخته شد و هدفش مبارزه با مونوپولی و انحصارگری بود. یعنی این بازی رو طراحی کرد که نشون بده اختلاف طبقاتی چیز خوبی نیست و میخواست باهاش مبارزه کنه. ازش انتقاد داشت نسبت به اتفاق انحصارگری، ولی خب وقتی بازی طراحی شد و ورژن های زیادی و نسخه های زیادی در سراسر دنیا ازش چاپ شد، برعکس شد. یعنی همه توی بازی مونوپولی سعی میکنن بقیه رو ورشکست کنن، خودشون بشن پولدارترین و برنده بازی. و متاسفانه خانم ماگی به هدفشون از طراحی این بازی دستیابی پیدا نکردن. این ویدیو آموزش بازی مونوپولی کلاسیک هست که بریم چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم و کامل براتون روش بازی رو توضیح بدم. خب، چیدمان و اجزای بازی مونوپولی کلاسیک رو ببینیم با هم. صفحه بازی که کامل تمام آیتم هاشو بهتون معرفی میکنم، کارت های شانس و کارت های خزانه عمومی که روی صفحه قرار میگیرن، مهره های بازیکن ها که 6 تا مهره فلزی مختلف هست که هر بازیکن یکیشو انتخاب میکنه، پول های بازی که از اسکناس 500 مونوپولی داریم تا یک مونوپولی، 500 و 150، 20، 10، 5 و یک مونوپولی. واحد پول بازی هم مونوپولی هست. یک جفت تاس استاندارد 6 وجهی، سند تمام زمین ها که با رنگ مشخص شده و اسمش هم روش نوشته شده، هم به زبان فارسی هم به زبان انگلیسی اسمها روش هست. اطلاعات روی سندها رو کامل بهتون معرفی میکنم. 4 تا ایستگاه قطار که اینها هم اسم دارن. وسط هر ضلع صفحه بازی ایستگاه قطار داریم و یک اداره برق و یک اداره آب، خونه ها و هتل ها. این خونه هایی که سبز رنگ هستن و هتل های قرمز رنگ کل اجزای مونوپولی کلاسیک هستن. حالا صفحه بازی رو به صورت آیتم به آیتم یک به یک بهتون معرفی میکنم. همه بازیکن ها مهرهشون رو که انتخاب کردن روی خونه گو یا خونه شروع بازی میذارن. این قسمت این مونوپولی از 2 تا 6 نفره هست و آیتم ها رو یک به یک با هم ببینیم. این زمین هایی که با رنگ مشخص شدن و اسم دارن، از ارزون ترین زمین بازی که اولد کنت رود یا جاده اولد کنت هست، قیمت 60 مونوپولیه. دور تا دور زمین بازی وجود دارن. هر چی جلوتر برین زمین ها گرونتر میشن. از 60 مونوپولی زمین داریم تا 400 مونوپولی. گرونترین زمین بازی 400 مونوپولی زمین میفیر هست. و بعد از این اولین زمین که دارید میبینید، خونه هایی که با این علامت صندوقچه مشخص شدن و کامیونیتی چست هستن، هر بازیکنی که اینجا قرار بگیره از این کارت ها برمیداره و میخونه دستور روش رو انجام میده، بعد کارت رو زیر دسته کارت ها برمیگردونه، مگر اینکه کارتی باشه که بازیکن نیاز داشته باشه نگه داره بعداً ازش استفاده کنه. خونه بعدی که باید بهتون معرفی کنم دریافت مالیات یا اینکام تکس هست که هر بازیکنی اینجا قرار بگیره 200 مونوپولی باید مالیات به بانکدار یا به دولت بازی پرداخت کنه. بعد از این اولین ایستگاه رو داریم میبینیم که وسط ضلع اول قرار گرفته، کینگ کراس استیشن یا ایستگاه کینگز کراس، که اطلاعات مربوط به این رو کامل بهتون معرفی میکنم. کلا تمام اطلاعات روی سند و کارت هایی که توی بازی هست رو براتون معرفی میکنم. خونه بعدی که جدید هست و باید بدونید خونه چانس هست که اگر هر بازیکنی اینجا قرار بگیره یک کارت چانس برمیداره و میخونه دستورش رو انجام میده، بعد کارت رو زیر دسته کارت ها برمیگردونه. قسمت بعدی زندان بازی هست که 2 قسمت داره، قسمت جاست ویزیتینگ یا ملاقاتی ها و قسمت اینجل که میشه پشت میله های زندان. بعد از اون اداره برق رو داریم، شرکت برق الکتریک کامپانی که به این صورت هست، قیمتش هم پایینش نوشته 120 مونوپولی. ایستگاه بعدی که اینجا هست، دوباره خونه جدیدی نداریم تا فری پارکینگ یا پارکینگ، اینم به این صورته. دیگه چیزی نداریم. اداره آب رو داریم اینجا و این قسمت که نوشته شده برو به زندان یا go to jail، که اگر
یه بازیکن اینجا بیفته میره پشت میله های زندان قرار میگیره. روال بازی رو کامل توضیح میدم، فقط دارم خونه ها رو بهتون معرفی میکنم. و دوباره اینها همه تکراری ان. آیتم جدیدی که وجود داره سوپر تکس یا مالیات بر درآمد هست. هر بازیکنی هم اینجا بیفته باید 100 مونوپولی مالیات به بانک پرداخت کنه. و اینم خونه شروع که اطلاعاتی که روش نوشته در مورد دریافت حقوق هست. هر بازیکنی که یک دور مونوپولی رو زمین بازی رو بزنه و برگرده توی خونه شروع باید از بانک بازی 200 مونوپولی حقوق دریافت کنه. حالا اطلاعات روی سند رو بهتون معرفی میکنم، بعد روال کلی بازی. هر سندی اطلاعاتی که روش هست، با این سنده مثال میزنم براتون، جاده پنتون وایل یا پنتون وایل رود، اطلاعاتی که روش نوشته شده به این صورت هست. ردیف بالا نوشته شده رهن. حالا این در واقع معادل همون اجاره هست که اینجا نوشته شده رهن. اگر هر بازیکنی این زمین رو بخره و بعد از این بازیکن‌ها بخوان در واقع از این زمین استفاده کنن، توی این زمین قرار بگیرن، باید به صاحب زمین اجاره پرداخت کنن که اینجا نوشته رهن. اگر شما یک تک زمین داشته باشید و هر بازیکنی توش بیفته، ردیف اول رو باید بهتون پرداخت کنه که نوشته رهن. اگر یک رنگ رو کامل داشته باشید، یعنی ست رنگ هر کدوم از این رنگ ها رو کامل داشته باشید، هر بازیکنی توی هر کدوم از اونها بیفته باید رهن با 3 خانه همرنگ یا اجاره با ست رنگ رو به شما پرداخت کنه که 2 برابر اون عدد قبلی هست. و اگر توی زمینتون خونه ساخته باشین، با یه خونه ردیف بعدی هست که داره مشخص میکنه چقدر اجاره میگیرین، 2 خونه، 3 خونه، 4 و در نهایت اگر توی زمینتون هتل داشته باشین چقدر اجاره دریافت میکنید. و پایین هم یه قسمت دیگه هست که نوشته شده هزینه‌ای که شما باید پرداخت کنین برای ساخت خانه و ساخت هتل که اینجا نوشته سود هر خانه و سود هتل. در واقع شما این پول رو باید پرداخت کنید تا بتونید این خونه و هتل رو توی زمینتون داشته باشید. یکی از ایستگاه‌ها رو بهتون معرفی میکنم. اگر شما یکی از ایستگاه‌ها رو داشته باشید، هر بازیکنی توی ایستگاه شما بیفته باید 25 مونوپولی طبق ردیف اول بهتون پرداخت کنه. اگر 2 تا ایستگاه داشته باشید، هر بازیکنی توی هر کدومش بیفته بهتون باید 50 مونوپولی پرداخت کنه. اگر 3 ایستگاه داشته باشید، هر بازیکنی توی هر کدوم قرار بگیره باید بهتون 100 مونوپولی پرداخت کنه. و اگر همه ایستگاه‌ها یعنی هر 4 تاش رو داشته باشید، هر بازیکنی توی هر کدومش بیفته 200 مونوپولی باید بهتون اجاره پرداخت کنه. و اینم به این صورت. اداره آب و اداره برق رو بهتون بگم، اگر شما اداره برق رو یا شرکت برق رو بخرید، هر بازیکنی که بعد از اون توی این خونه قرار بگیره باید 4 برابر عدد تاسش به شما پول برق پرداخت کنه. و اداره آب هم به همین صورت هست. اگر داشته باشید و هر بازیکنی توش بیفته 4 برابر عدد تاسش باید به شما پول آب پرداخت کنه. و اگر هر جفت اینها رو داشته باشید، هر بازیکنی توی هر کدومش بیفته باید 10 برابر عدد تاسش به شما پول پرداخت کنه. حالا بریم برای روال کلی بازی. همه بازیکن‌ها توی این قسمت قرار میگیرن. بر اساس حالا هر روشی که دوست داشتید میتونید بازیکن شروع کننده رو انتخاب کنید. میتونید تاس بریزید، کسی که بیشترین تاس رو آورد بازیکن شروع کننده باشه. هر بار هر بازیکن توی نوبتش این جفت تاس استاندارد رو میندازه و به اندازه مجموع تاس‌ها حرکت میکنه. 5. اولین باری که توی هر زمین قرار بگیرید میتونید اون زمین رو بخرید. به عنوان پیشنهاد اگر دوست دارید بازی بهتری داشته باشید و نتیجه بگیرید، تا 80% پولتون رو به راحتی تبدیل کنید به ملک، یعنی زمین‌ها و چیزهای موجود رو بخرید تا بتونید اجاره دریافت کنید و برنده بازی باشید. یه 20% از پولتون رو نگه دارید برای مواقع ضروری که بخواید اجاره پرداخت کنید و بدهکار نشید که به خطر بیفتید و ورشکست کنید از بازی حذف بشید. پس هر بازیکنی اولین بار که توی هر زمینی میفته میتونه اون قیمت پایینش رو پرداخت کنه و اون زمین رو یا اون ایستگاه رو یا اون اداره برق آب رو بخره و سندش رو از بانک دریافت میکنه، پولش رو به بانک پرداخت میکنه. به این صورت مالک اون زمین میشه. و از این به بعد هر بازیکنی توی اون زمین بیفته باید اجاره پرداخت کنه. خونه های شانس و کامیونیتی چست هم که به همون ترتیب شما کارت رویی رو برمی‌دارید، دستور روش رو میخونید. بعضیاشون مثبتن، بعضیاشون منفی‌ان، بعضیاشون براتون
اتفاقات خوبی هستن که پول بهتون میرسونن یا شما رو جای خوبی میبرن. بعضیاشون هم ممکنه به ضرر شما باشه، باعث بشه که یه جریمه پرداخت کنید. حتی کارت آزادی از زندان توش هست که میتونید ازش استفاده کنید و بعدن که زندان میافتید بتونید بدون جریمه آزاد بشید. این قسمت زندان اگر با پای خودش هر بازیکنی اینجا قرار بگیره، میره توی قسمت ملاقاتی ها یا نوشته شده جاست ویزیتینگ. قسمت ملاقات زندانه، انگار توی زندان نیست، فقط داره عبور میکنه از اون قسمت و مشکلی هم براش پیش نمیاد. و چجوری حالا میشه یه بازیکن پشت میله های زندان قرار بگیره؟ هر بازیکنی که توی این قسمت قرار بگیره، نوشته شده گو تو جیل یا برو تو زندان، باید در این جهت برگرده و پشت میله های زندان قرار بگیره. در این صورت نوبت بعدی که میخواد بازی کنه، یا باید 50 مونوپولی جریمه بده به بانک بازی تا بتونه مثل بقیه بازیکن‌ها تاس بریزه و بازی کنه، یا میتونه بگه من به جای اینکه جریمه بدم میخوام شانسم رو امتحان کنم، جفت بیارم. اگر تاس انداخت و جفت آورد، با اون جفت میتونه از زندان بازی آزاد بشه و جفت در حالت عادی جایزه داره. اگر در جریان بازی شما جفت بیارید، کارتون رو انجام میدید، یه بار دیگه تاس میریزید. اما برای آزادی از زندان اگر از جفتتون استفاده کردین، دیگه اثر دوباره انداختنش از بین میره و فقط شما رو آزاد میکنه. این قسمت فری پارکینگ هر بازیکن توش قرار بگیره هیچ کار خاصی انجام نمیده و فقط دور بعدی تاس میرزه و به مسیرش ادامه میده. دیگه خونه دیگه اینجا نیست که نگفته باشم. قانون ساخت خونه و هتل رو باید بهتون بگم. شما برای اینکه بتونید توی زمین هاتون خونه و هتل بسازید، باید ست رنگش رو کامل کرده باشید. یعنی تمام زمین های یک رنگ رو مال خودتون کرده باشین تا بتونین بعدش شروع کنین به ساخت و ساز. حالا به چه روش هایی میشه زمین های یک رنگ رو داشت؟ یا خیلی شانسی شما تاس بریزید و به طور اتفاقی توی زمین‌های همرنگ بیافتین اولین بار و اون زمین‌ها رو بخرید. یا میتونید توی نوبتتون که دارید بازی می‌کنید با بقیه بازیکن‌ها زمین معامله کنید. یه زمینی رو بدید، یه زمین دیگه بگیرید، یه زمینی رو با پول از یه بازیکنی بخرید. قیمت‌هایی که توی این معامله‌ها رقم می‌خوره کاملاً توافقی هست. یعنی هر بازیکنی میتونه هر زمینی رو به هر قیمتی بفروشه و در صورتی که بتونه پولش رو دریافت می‌کنه. پس اگر ست رنگتون کامل شد، توی نوبتتون میتونید طبق این سندی که حالا عکسش روی تصویر میبینید، اون ردیف پایین قیمت ساخت خونه رو که حالا اینجا نوشته شده سود هر خانه، شما این رو پرداخت میکنید و یه خونه توی زمینتون میسازید. به این صورت اگر میخواید یه خونه دیگه توی این زمین بسازید، باید حتما توی زمین مجاور همرنگش یه خونه بسازید و خونه سوم رو باید توی زمین بدون خونه بسازید. به این ترتیب شما الان توی همه زمین‌های این رنگ خونه دارید و اگر میخواید خونه دوم رو بسازید، الان مجاز هستید که توی هر کدوم از اینها خونه دومتون رو بسازید. دوباره به همین ترتیب باید همه زمین‌های این رنگتون رو 2 خونه‌ای کنید، بعدش همه رو 3 خونه‌ای کنید تا بتونید در نهایت خونه 4م رو داشته باشید. به این صورت الان شد 3 خونه. حالا میتونید خونه 4م رو توی یکی از اینها داشته باشید. در این صورت شما اگر بخواید هتل بسازید، میتونید این 4 تا خونه رو برگردونید به بانک بازی، یک هتل دریافت کنید، هزینه ساخت هتل رو هم پرداخت میکنید که از این به بعد اگر بازیکنی اینجا قرار بگیره، باید اجاره هتل رو به شما پرداخت کنه. اگر در جریان بازی هر لحظه‌ای شما بدهکار شدید، باید از طریق به رهن گذاشتن زمین هاتون از بانک پول قرض بگیرید، بتونید بدهیتون رو پرداخت کنید. اگر این کار رو نکنید، ورشکست میشید. یعنی هر لحظه‌ای که نتونید بدهیتون رو به یک بازیکن یا به بانک بازی پرداخت کنید، شما ورشکست میشید و از بازی حذف میشید. برای اینکه بتونید رهن بگیرید، پشت هر سندی ارزش رهن رو براتون نوشته که همونطوری که توی عکس دارید میبینید نوشته ارزش رهن. ارزش رهن رو شما از بانک دریافت میکنید، ولی بعداً که میخواید این زمین رو از رهن بانک خارج کنید، باید 10% اضافه تر به بانک پرداخت کنید. یعنی اگر 60 مونوپولی دریافت کردید، 66 مونوپولی به بانک برمیگردونید، این زمینتون رو آزاد میکنید، از رهن در میارید. هر زمینی که رهن بانک باشه، تا لحظه‌ای که رهن هست دیگه هیچ بازیکنی به شما اجاره پرداخت نمیکنه و باید از رهن خارجش کنید تا بتونید دوباره اجاره هاش رو برقرار کنید. بازی به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه تا اینکه همه بازیکن‌ها ورشکست بشن و بعدش برنده بازی مشخص میشه. ممنون که ویدیو رو تا اینجا نگاه کردین. اگر سوال یا نظری در مورد این مونوپولی دارین، حتما برامون کامنت بذارین. امیدوارم تندرست باشین. خدا نگهدار.